قهوه سومین نوشیدنی معروف دنیاست که روز به روز به تعداد طرفداراش اضافه میشه. امروز اومدیم با یه ویدیو در مورد نوشیدنی که تو این سالها حسابی تو زندگی ما جا باز کرده. قهوه بعد از آب و چای سومین نوشیدنی معروف دنیاست که پیش بینی میشه به زودی جای چای رو هم بگیره. در حال حاضر بیش از 500 میلیون لیوان قهوه در طول روز توسط مردم دنیا مصرف میشه. نمیشه گفت قهوه از کجا سرچشمه گرفته. بعضیا معتقدن از یمن اومده، یه سری هم آغازش رو از اتیوپی میدونن. با این حال قهوه اولین بار توسط هلندی‌ها به اروپا میرسه و خیلی زود هم اونجا محبوب میشه. انواع و اقسام قهوه تو دنیا وجود داره، اما معروف‌ترین قهوه‌ای که همه جای دنیا مصرف میشه قهوه‌ای به اسم عربیکاه. شاید براتون جالب باشه بدونین گرونترین قهوه دنیا چجوری تولید میشه. واسه درست کردنش نیاز به ذباد نخلی آسیاییه. قهوه عربیکا رو میدن ایشون بخوره و بعد مدفوعش میشه گرونترین قهوه دنیا که بهش کوپیلواک هم میگن و قیمت هر کیلوش حدود $1200. در حال حاضر آمریکای لاتین بزرگترین تولید کننده قهوه تو کل دنیاست که بیشترین تولید هم در برزیل و کلمبیا انجام میشه. با اینکه قهوه از اتیوپی و یمن به کل دنیا رفته، اما اونو یه نوشیدنی غربی میشناسن. و اگه انگلیس رو فاکتور بگیریم، قهوه محبوب ترین نوشیدنی بین همه کشورهای اروپاییه. فقط این وسط انگلیسی‌ها هستن که چای رو ترجیح میدن. وقتی جنگ جهانی اول شروع میشه، واسه اینکه سربازا دسترسی راحت‌تری به قهوه داشته باشن، قهوه پودر شده رو ساختن. تا قبل اون همه باید خودشون قهوه رو میکوبیدن، اما از اون به بعد پودر قهوه آماده باب شد و ژاپنی‌ها اولین کشوری بودن که قهوه رو پودر کردن و دادن به سربازا. حالا بریم سراغ سود و زیان قهوه. قهوه مثل چای کافئین داره و کافئین هم انرژی میده و این اصلی ترین دلیلیه که همه استفاده میکنن و خیلی‌ها هم معتادشن. اما پزشکا میگن بهترین کاری که قهوه میکنه تنظیم قند خونه و باعث میشه قند خون اضافه در بدن سریعتر هضم بشه. یه خاصیت دیگه قهوه اینه که کسایی که مرتب قهوه مصرف میکنن در مقایسه با کسایی که اصلا نمیخورن 26% شانس سرطان روده بزرگشون پایین‌تره و این درصد کمی نیست. بعضی پزشکا هم معتقدن که قهوه روی آلزایمر نگرفتن هم تاثیر داره. اگه بخوایم مضرات قهوه رو هم بگیم، اصلی ترینش میتونه بالا رفتن فشار خون باشه و در کنارش احتمال رفلاکس معده و بروز پوکی استخوانه و تا حد کمی هم باعث بیماری‌های قلبی و عروقی هم میشه. مرسی که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودین. اگه دوست داشتین میتونین با لایک و سابسکرایبتون از ما حمایت کنید.